دلمون خونه، لعنتی زورمون نمیرسه. دلمون خونه، دلمون خون، دلمون خونه، دلمون خون، لعنتی زورمون نمیرسه. قده یه فنجون چای وقت تو میگیرم، سم رسگالم به امید دیدار، خوش وقتم تولید میکنم بیادت دست بر ایدئال گرایی، دست از سرم بر نمیداره بازم قلمم بیکار نبوده، تمرین دیده از خیابون قالب و تعلیم دیده. این تعلیم آدمو تغییر میده، تغییر میده. این تعلیم آدمو تغییر میده. انگاه حسی به روحم تزریق میشه، سلولا مغزیم تحریک میشه، همش تو بود جدیدم، زخمی شعرم، گرگ مریضم. زوزه میکشم و رپ آغاز، اون موقع میشه دست ما باز. بخشنده ایم چون بخشید ما رو، خدا رو شکر تو ظلمم شکر. حتی به فکرش پشتم پره، پشتم پر، حتی به فکرش پشتم پره، پشتم پر. خیلی ها میخورم پشتم، روشن شو بیا خاموشش کنیم، بزنیم زیرش آتیشش کنیم، بسوزونیم اونیو که روشنمون کرد، بسوزونیم اونیو که روشنمون کرد. حالا دیگه شعله ور شدم، میسوزم ما هرکیمون تو کشور، با این که هنوزم رپ عشقم 90 به 10 سرنوشتم. احتمال باخت بیشتره، احتمال باخت بیشتر. میگم بهم مگه قانع میشم، چسبیدم به کار بیشتر، از سوی روحم سادگیم رفت، پرکشید رفت تو آسمونا. اون الان تو آسموناست. گفتم شاید تو هم بشنوی، بیا با هم بپریم، ما که با هم بهتریم. جای این فکر و خیالا بارو بندیلو ببندیم. بگو مگه چی داره این شهر، بگو مگه چی داره این عمر که روشن نمیشه حتی روزاش. هنوزم تاریک این شب، هنوزم تاریک این شهر. غم و شادی میخوام راوی چیشم، خالق چیشم، تو کهکشان آدم و هیچن، تو کهکشان آدم و هیچن، تو زمین وصله به ریشن، از بدی خسته نمیشن. بگو عشق یعنی چی؟ عشقا فقط افسانه میشن، وابسته نمیشن، درمونده نمیشن. عشقا فقط افسانه میشن. حالا یه فنجون چای گرم سرد شد نوش جونت، نمیخواستم خستش روحت، موزیکام عشق وجوده، موزیکام عشق وجوده. زندگیم تا لحظه گوره، باطن جسمم به وضوحه، همین بس که قصه نبوده، زیر همین گنبد کبود یکی بوده وقتی هیچکی نبوده، وقتی هیچکی نبوده. قده یه فنجون چای EQ سانس، قده یه فنجون چای